خریدمش. بریم واسه آنباکس. بزن بریم. چرا این هواپز رو خریدم اصلا؟ این هواپز خیلی از کارا رو میندازه جلو. بعد تو خونه 50% ما ایرانی هم هست، ولی نمیدونن که چی کار باش بکنن و فکر میکنن محدود میشه به سیب زمینی و مرغ فقط. من اینو خریدم که بهتون آموزش بدم که ببینید با فرایر چه غذاهایی میشه پخت. من ببینم حتما ضبط میشه. بله. دفترچه راهنما، من یه دوربینم این بردارم. یه دفترچه راهنمای دیگه فارسی هم داره. یه ظرف تخم مرغیه. جل الخالق. آفش که خوبه، فقط خیلی دست نیافتنیه. اوه نیافته. خب اینم از این دیگه. تو جعبه چیزی نیست، پر از خالی. اینم خودشو ظاهرش. شما هم از این دوربین میتونید ببینید، هم از این دوربین. بابا ول کنید دیگه. خدایی خوشگله. شما هم از اون دوربین ببینید. قیافه میافش که خوبه. چجوری باز میشه؟ چجوریه؟ من تا حالا از اینا نداشتم. فکر کنم چسته شد. باز کنم. بابا بنازم. بابا به به. آها، این اینجوری یه دونه سینه اینجوری داره که تفلون و جنسش خوبه. اینم یه تکنولوژی جدیدشه که هوا رو میذاره به چرخه. چنی باکلاس داخلشم اینجوریه. خوشگله خدایی. حالا باید امتحان کنیم ببینیم کاراییش چجوریه. خوشگلی فقط ملاک نیست، باید کارو در بیاره. این چجوری بود؟ بزرگ. آها، این دکمه رو باید بزنی که این در بیاد.
تکنولوژیا. ondan sonra میره داخلی. کجا بذاریمش؟ عشق داداشو میذارمش فعلا اینجا تا ببینیم چی میشه. تقریبا 3 کیلوه. یه کلگی هم میخواد. یه کلگی هم باید بگیرم براش. حالا ببینیم چی میشه دیگه. براتون غذای مختلفی درست میکنم. ببینید فقط هواپز برای سیب زمینی و مرغ نیست. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.